Hi my dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. مجتمع تجاری مگامال در زمینی به مساحت 19 هکتار و 200,000 متر مربع زیربنای تجاری در شهرک اکباتان ساخته شده است و در 5 طبقه آن 200 واحد تجاری فعالیت می کنند. در واقع 15% از این مجموعه به فضای تجاری و 85% به فضای عمومی، ورزشی، تفریحی و فرهنگی اختصاص دارد. هایپرمارکتی با مساحت 11,000 متر مربع یکی از بزرگترین بخش‌های مگامال را تشکیل می‌دهد که انواع و اقسام کالاهای مورد نیاز خانواده‌ها به فروش می‌رسد. ساختمان مگامال از سازه‌های منحصر به فرد تهرانه که علاوه بر طراحی نوین با مرغوب‌ترین مسائل ساختمانی ساخته شده و با توجه به اینکه این مجموعه تحمل زلزله 9 ریشته‌ای رو داره، مکانی امن برای تجارت و تهیه وسایل مورد نیاز زندگی به حساب می‌آید. این مجموعه زیبا و عظیم 5 طبقه که طراحی و معماری جذابی داره، فروشگاه‌های زیادی با برندهای مطرح و با کیفیت را در دل خود جای داده و وجود 3 طبقه پارکینگ، آن هم در تهران شلوغ، مزیت دیگری است که خیال هر بازدید کننده ای را از بابت جای پارک راحت میکنه. یکی از ویژگی‌های خوب مگامال دسترسی آسان به بزرگراه‌های شهر تهرانه، به طوری که بزرگراه تهران کرج و شهید ستاری در نزدیکی این مجتمع قرار دارند. از بزرگراه‌های نیایش، همت و حکیم هم می‌توانید به راحتی به مگامال بیایید. علاوه بر این، مگامال در فاصله کوتاهی از ایستگاه مترو واقع شده و ایستگاه خط 4 مترو تهران، کلاهدوز و ارم سبز در مجاورت این مجتمع دسترسی به ورودی طبقه همکف را میسر می‌کند.
دوستان عزیزم، امیدوارم از معرفی این مجموعه زیبا لذت برده باشید. در ویدیوی بعدی موسیقی زیبای خیابانی جلوی این مرکز خرید، فودکورت عالی با منظره زیبای تهران و همینطور پردیس سینمایی مگامال رو با همدیگه میبینیم. پس تا ویدیوی بعدی، بدرود.